مسئله 110. این مسئله میگه که دو تا کره داریم، دو تا کره به جنس مس و فولاد که از هم یه فاصله دارن. میگه نیرویی که این دو تا کره به یکدیگر وارد میکنن رو حساب بکنید به شرط اینکه آر هم باشه 50 میلیمتر. خب میدونیم که دو تا جسم تحت قانون گرانش به همدیگه نیرو وارد میکنن و این نیرو از رابطه F برابر با G M1 M2 تقسیم بر R2 تبعیت میکنه. خب میریم و همین مقادیر رو توی این رابطه قرارش میدیم. میدونیم که G ثابت گرانشه، مقدارش هم هست G 6.67 ضرب در 10 به توان منهای 11. خب پس F برابر میشه با 6.67 ضرب در 10 به توان منهای 11 ضرب در. خب جرم M1 مثلا M1 رو میگیریم مس. خب اگر من جرم M1 رو بخوام پیدا بکنم میدونیم که چگالی برابر با نسبت جرم به حجم. چگالی مس رو میدونیم، حجم مس هم خب یک کره هست، اگر تو هم ضرب بکنیم جرم M برای مس به دست میاد. پس من به جای جرم مس میذارم چگالی مس که چگالی مس هست 8960 ضرب در حجم مس. خب یک کره حجمش چجوری حساب میشه؟ اینجا بنویسمش حجم کره V برابر با 4/3 پی آر 3. خب پس می شود حجمش 4/3 پی ضرب در آر به توان 3. این چگالی ضرب در حجم کره ضرب داره. خب حالا برای استیل چگالی برای استیل هم به همین ترتیب دیگه، رو برابر با ام به وی برای استیل. چگالی استیل یا فولاد 7850 هست، 7850 ضرب در حجم فولاد، یعنی حجم فولاد هم دوباره یک کره هست، پس می شود 4/3 پی ضرب در شعاع کره به توان 3. شعاعش آر دوم هست، پس یه آر به توان 3 اینجا هست. مخرجم باعث یه 2 به توان 3 داشته باشیم چون شعاع آر دومه. خب تقسیم بر آر به توان 2، فاصله این دوتا از همدیگه به توان 2. فاصله این دوتا می شود یه 2 آر داریم و یک 4 آر در است. این فاصله رو میخواد. این فاصله رو از فیثاغورس راحت میشه حساب کرد. می شود رادیکال 2 آر به توان 2 که بشه 4 آر 2 به اضافه با 4 آر به توان 2 که بشه 16 آر 2. خب پس می شود رادیکال 20 آر 2. آر 2 هم از رادیکال میاد بیرون، پس میشه رادیکال 20 آر. خب حالا تقسیم بر آر 2 بود. آر 2 می شود 20 به توان 2 ضرب در آر. حالا میتونیم R2. حالا میتونیم این R2 رو با این R3 ساده کنیم، به جاش یه R بذاریم و بقیه عبارت ها رو در هم ضرب کنیم. یادمون باشه مقدار R رو توی صورت سوال داده که R هست 50 میلیمتر. میتونیم مقدار این R رو 50 میلیمتر قرار بدیم و این F رو حساب کنیم. اگر مقدار این F رو حساب بکنیم، مقدار F می شود 3/2 ضرب در 10 به توان منهای 9. خب حالا صورت سوال گفته که این مسئله رو به صورت برداری بیانش بکنیم. ما میدونیم که اینجا یه Fی وجود داره، هم از طرف مس به فولاد و هم از طرف فولاد به مس که مقدارش هست 3/2 ضرب در 10 به توان 9. میتونیم این زاویه رو حساب کنیم. اگر این زاویه رو حساب کنیم، تانژانت تتا میشه ضلع نسبت ضلع مقابل که 2R هست به ضلع مجاور که هست 4R. یعنی تانژانت تتا میشه نیم. پس تتا رو میتونیم پیداش بکنیم دیگه. تتا میشه تانژانت معکوس نیم و تتا میشود 26.5. پس مقدار F اگه بخوایم تجزیهش بکنیم به مؤلفه افقی و عمودی، مؤلفه افقیش میشه 3/2 ضرب در کوسینوس تتا. البته ضرب در 10 به توان منهای 9 هم داره. مؤلفه عمودیش هم میشه 3/2 ضرب در سینوس تتا. اگر این مقدار رو هم در نظر بگیریم، 3/2 ضرب در کوسینوس 26.5 میشود 2/8. پس مؤلفه افقیش هست 2/8 ضرب در 10 به توان منهای 9 هم داره و مؤلفه عمودیش میشه 3/2 ضرب در
سینوس 26.5 که میشه 1.4 هم مؤلفه 1.43 هم مؤلفه عمودیش. پس مقدار F رو من این گوشه این بالا می نویسم، می شود 2.8 ضرب در 10⁻⁹ I و به اضافه با 1.43 ضرب در 10⁻⁹ J. نیرویی که این دوتا کره به هم دیگه وارد میکنن رو بر حسب I و J نوشتیمش.